ملت عشق، کتابی که در مورد ارتباطات شمس با مولوی و عشقی که این دو به هم دارن صحبت میکنه و بیش از 40 راوی داره و در دو زمان حال و گذشته این داستانها رو پیش میبره. بیاین با هم دیگه این کتاب رو بررسی بکنیم تا ببینیم که چطوری مولوی شد مولوی و شعرهای سرود که تا ابدیت باقی موند و روی خیلی از عاشقان جهان تاثیر گذاشت. با من همراه باشید. سلام. ملت عشق، نویسنده الیف شافاک و مترجمش انسی رضایی از انتشارات ملینا. این کتاب یک کتاب ابدیه که داره در مورد ارتباطات شمس و مولوی صحبت میکنه که چطوری میشه این دوتا با هم آشنا میشن و 40 قاعده شمس رو بررسی میکنه برای کسایی که عشق دارن به چیزی. حالا عشقی میتونه نسبت به هر چیزی باشه. اول داستان در زمان حال شروع میشه. بعد در واقع یه شخصیه که تازه یه کاری توی یه انتشارات پیدا کرده و یه رمان قدیمی رو باید بخونه و یه گزارشی رو به اون تحویل بده. اون رمان میشه داستان این کتاب که همون در مورد ارتباطات شمس و مولویه و کسی که این رمان رو میخونه میره با نویسنده اون رمان ارتباط برقرار میکنه و یه دوستی عمیقی بین اونها پیش میاد و این زن بعد از 40 سال زندگی تازه عشق واقعی رو تجربه میکنه و میفهمه که زندگی این چیزهای روزمرگی ما نیست. شمس هم همینطور. شمس در این داستان بعد از سالها مسافرت رفتن و درویشی سباح بودن، یه شب تو عالم مکاشفه شمس میگفته که من خواب نمیبینم و میرم مکاشفه، میرم عالم بالا. بعد از یه مکاشفه میبینه که باید خودشو وقف یه چیزی بکنه و یه جورایی یه وارث برای خودش پیدا بکنه تا این علم و این دانش خودش رو به اون منتقل بکنه و بشه آینه اون. بعد تو خواب میبینه که باید به بغداد بره. توی بغداد با یه شخصی آشنا میشه. اون شخص بهش میگه به اون شخص میگه که تو باید به من بگی که من کجا باید برم، یه راز پیش تو. اون شخص هم بهش میگه اگه قرار باشه چیزی رو به تو بگم بالاخره بهت میگم، تو تا وقتی که اون راز رو من به تو بگم میتونی اینجا بمونی. اونجا میمونه تا اینکه یه نامه به اون شخص میرسه که بله یه شخصی از تو روم به اسم مولوی، یه فقیه بزرگ، حرفش رو مردم تاثیر میذاره، جمعه ها میره خطبه میخونه برای مردم. بعد شاگرد و مرشد زیاد داره، طلبه قبول میکنه، درس میده و از این قبیل کارا میکنه. بعد به اون میگه که این یه خلایی داره درونش، یه شخصی رو لازم داره که بیاد اون خلا رو براش پر کنه و معنای عشق واقعی رو به این شخص نشون بده. بعد اون شخص هم به شمس میگه برو به قونیه و اونجا با این شخص آشنا شو. شمس هم میره و طی داستانهایی به مولوی میرسه و مولوی رو از عرش به فرش میاره. یعنی چطوری؟ به مولوی که اون همه ابهت داشته میگه برو میخانه و می بخر و با افرادی که مستن بیشتر آشنا شد، چون مولوی نسبت به همه ارادت داشته. بعد این ارادت رو میخواسته بیشتر بکنه. حالا میفرستتش به میخانه. مولوی تا شب اونجا با یه شخصی به اسم سلیمان عیاش با اون معاشرت میکنه، در مورد کسایی که مستن و چرا مستن و حرف میزنن. بعد میو برمیداره میاره خونه. حالا شمسمون رو میریزه پای یک گل شکوفا میشه تو زمستون. بعد حتی مولوی رو مجبور میکنه که بره گدایی کنه جلوی مسجد و از چش یک کتاب به زندگی نگاه کنه، چون مولوی کل زندگیش توی آسایش و آرامش بوده و هدف شمس هم این بوده که مولوی شاعر بشه که تمامی قشرهای جامعه هم رو این شعرهای اون در بر بگیره و فقط با تجربه این موارد میتونسته که چنین شاعری بشه. بعد از تمامی این قضایا و این اتفاقات شمس از پیش اونا میره. در واقع بعد از اینکه میاد اونو از همه چی جدا میکنه، از اون پرده و اون چیزهایی که دور مولوی رو گرفتن، چون مولوی وقتی یه جایی میرفته یکی اسبشو میگرفته، یکی یه کلاه اطلسی با تزیینهای طلا روش مینداخته، لباسهای ابریشمی میپوشیده و کارهایی از این قبیل.
ولی شمس اومده بوده که این چیزها رو از مولوی دور بکنه و اون رو به یه عشق واقعی سوق بده. بعد از همه این قضايا شمس برای اولین بار از پیش مولوی میره. مولوی میفرسته دنبال شمس و وقتی شمس برمیگرده این بار بهش میگه تو حتما باید شاعر بشی. شاعر بشی. مولوی که باورش نمیشده، چون تا اون موقع از شعر بدش میومده. بعدش میان تا یه مراسمی که همه مردم شهر توش حضور داشتن یه رقصی رو انجام میدن، یه رقص الهی رو انجام میدن. بعد از اون رقص پادشاه اون شهره میاد یه کیسه طلا میندازه جلوی اینا، میگه خیلی خوب بود. بعد شمس میاد با پاشون طلا رو پرت میکنه سمت پادشاه. پادشاه عصبانی میشه، پا میشه از اونجا میره. بعد از این قضیه کلا مولوی با خانواده اشرافی هم قطع میشه و مولوی تنها میمونه. حتی پسر کوچیکش هم ولش میکنه. توی شب میان توطئه میکنن بر علیه شمس و شمس رو میکشن. 6 نفری میریزن سرش با یه نفر که اسمش کله شغال بوده، یکی از کسایی که از قلعه علموت باقی مونده بوده، یه شمس خیلی جنگاور، میریزن سر این. اون 6 نفر به اون کله شغال میگن اگه نیایی هر 6 تامون رو میکشه. اینجا معلوم میشه که شمس هم جنگاور بوده، علاوه بر اینکه عاشق و درویش بوده. کتاب خیلی قشنگه، بهتون توصیه میکنم حتما بخونیدش. در مورد یه سری مطالب و یه سری حالتهای عرفانی خیلی عمیق صحبت میکنه و انسان رو به این سمت سوق میده که یکم بیشتر تفکر کنه در مورد این جهان و یکم بیشتر فکر بکنه. خیلی ممنون که تا اینجا این ویدیو همراه من بودین. منتظر نظراتتون هستم. شما بگین دیگه چه کتاب‌هایی دوست دارین بررسی بکنید. تا ویدیو بعد، با